ईरानी इंटेलिजेंस फोर्सेज ने कई सूबों में दुश्मन के खुफिया सेल्स पर हमला किया है। मशरकी इलाकों में दहशतगर्द ग्रोहों से लेकर मगरबी सूबों में मोसाद एजेंटों तक के खतरात को निशाना बनाया गया। یورش سربازان گمنام امام زمان به محل اختفای مهره‌های موساد. قبل از اینکه بخواهند 35 مقام لشکری و کشوری را ترور کنند، این 20 مهره سوخته موساد خودشان را برای یک جنگ شهری محدود همزمان با تجاوز رژیم صهیونی به خاک کشورمان آماده کرده بودند، اما همه بازداشت می‌شوند. در گوشه دیگر از کشور 3 فرمانده داعشی با 50 تروریست تحت امرشان تحت رصد بودند. یک جا که جمع شدند، سربازان گمنام امام زمان در وزارت اطلاعات امانشان ندادند. حافظان امنیت در وزارت اطلاعات محل اختفای 300 تروریست غیر ایرانی را هم کشف کردند. مثلا در اینجا یک مغازه خاروبار فروشی تعدادی را بازداشت و هر کدام شروع به تیراندازی کرد را به هلاکت رساندند. مراکز نگهداری انبوه سلاح‌های لازم برای ایجاد جنگ‌های شهری به وقت